یاری اندر کس نمی بینیم یاران را چه شد؟ دوستی کی آخر آمد دوستداران را چه شد؟ آب حیوان تیره گون شد خضر فرخ پی کجاست؟ خون چکید از شاخ گل باد بهاران را چه شد؟ کس نمی گوید که یاری داشت حق دوستی، حق شناسان را چه حال افتاد یاران را چه شد؟ لعلی از کان مروت بر نیامد سالهاست، تابش خورشید و سعی باد و باران را چه شد؟ شهر یاران بود و خاک مهربانان این دیار، مهربانی کی سر آمد شهریاران را چه شد؟ گوی توفیق و کرامت در میان افکنده اند، کس به میدان در نمی آید سواران را چه شد؟ 100,000 گل شکفت و بانگ مرغی بر نخاست، عندلیبان را چه پیش آمد هزاران را چه شد؟ زهره سازی خوش نمی سازد مگر عودش بسوخت، کس ندارد ذوق مستی میگساران را چه شد؟ حافظ اسرار الهی کس نمی داند خموش، از که می پرسی که دور روزگاران را چه شد؟ گفتم غم تو دارم گفتا غمت سرآید، گفتم که ماه من شو گفتا اگر برآید، گفتم ز مهرورزان رسم وفا بیاموز، گفتا ز خوبرویان این کار کمتر آید، گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم، گفتا که شبرو است او از راه دیگر آید، گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد، گفتا اگر بدانی هم اوت رهبر آید، گفتم خوشا هوایی کز باد صبح خیزد، گفتا خنک نسیمی کز کوی دلبر آید، گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کشت، گفتا تو بندگی کن او بنده پرور آید، گفتم دل رحیمت کی عزم صلح دارد، گفتا مگوی با کس تا وقت آن درآید، گفتم زمان عشرت دیدی که چون سر آمد، گفتا خموش حافظ کاین غصه هم سر آید. من که باشم که بر آن خاطر عاطر گذرم، لطف ها می کنی ای خاک درت تاج سرم، دلبرا بنده نوازیت که آموخت بگو، که من این ظن به رقیبان تو هرگز نبرم، همتم بدرقه راه کن ای طایر قدس، که دراز است ره مقصد و من نوسفرم، ای نسیم سحری بندگی من برسان، که فراموش مکن وقت دعای سحرم، خرم آن روز کز این مرحله بربندم بار، وز سر کوی تو پرسند رفیقان خبرم، حافظا شاید اگر در طلب گوهر وصل، دیده دریا کنم از اشک و در او غوطه خورم، پایه نظم بلند است و جهانگیر بگو، تا کند
پادشه بحر دهان پرگهرم. نیست در شهر نگاری که دل ما ببرد، بختم ار یار شود رختم از اینجا ببرد. او حریفی کش سرمست که پیش کرمش، عاشق سوخته دل نام تمنا ببرد. باغبانا ز خزان بی خبرت می بینم، آه از آن روز که بادت گل رعنا ببرد. رهزن دهر نخفته است مشو ایمن از او، اگر امروز نبرده است که فردا ببرد. در خیال این همه لعبت به هوس می بازم، او که صاحب نظری نام تماشا ببرد. علم و فضلی که به 40 سال دلم جمع آورد، ترسم آن نرگس مستانه به یغما ببرد. بانگ گاوی چه صدا باز دهد عشوه مخر، سامری کیست که دست از ید بیضا ببرد. جام مینایی می سد ره تنگدلی است، منه از دست که سیل غمت از جا ببرد. راه عشق ارچه کمینگاه کمانداران است، هر که دانسته رود صرفه ز اعدا ببرد. حافظ ار جان طلبد غمزه مستانه یار، خانه از غیر بپرداز و بهل تا ببرد.